به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتنم در زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران عالی قدر و برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده امروز خواستم برای شمایان درباره اون پدر و مادرانی که فرزندهای خود را در کوچه سرسان سگردان میپرتایند یک چند سخنی گویم که امروز ما یک چند برادران و خواهران چندین روز هاست که خواهش کرده بودند. فرزند این میوه عمر انسان بوده. بعضی از پدر و مادران شب و روز دعا دارند که با آنها الله تبارک و تعالی یک فرزند عطا نماید، خواه پسر باشد و یا دختر. لیکن امروزها باز هستند شخصانی که وقتی زنهای اونها دختر تولید میکند میگوید این دختر را برده در کوچه پرتا و یا که در فلان جا بگذار. استغفر الله. ای مرد، از غضب الله تعالی بترس و از این کار بد دست کش. چون الله تبارک و تعالی در سوره زلزله چنین میفرماید: استعاذ بالله: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. یعنی به هر کار خیرت موافق اون جواب خیر خواهی گرفت و به هر کار خطایت سزای موافق حتما به سر تو خواهد آمد. و این زنهایی که کودک تولید میکنید و یکی با خودکشی و دیگری کودک را در کوچه میپرتوید، در خاطر دار الله تبارک و تعالی در سوره بقره آیت 153 چنین میفرماید: ان الله مع الصابرین. هر خدا با صابران است. یعنی هر یک بنده‌ای که به هر یک مشکلی زندگی صبر میکند و به خودکشی و به زناکاری و به اون فرزند خود را با کوچه پرتافتن دست نمیزند، الله تبارک و تعالی مددکاری است. لیکن امروز ها بسیار شدند اون زنهای نابکاری که فرزندهای خود را یکی لطو میکنند و دیگری در کوچه سرسام میپرتایند. و موافق این موعظه یک قصه کوتاهی را به سر شما میرسانم. یک زنی همراه شوهر خود در یک دهه خرد زندگی میکرد و آنها یک صاحب دختر شدند. شوهر این زن به این فرمان داد که این دختر را به یک کوچه دوری برده پرتایید تا که هیچ کس تو را نبیند. و این زن نادان و نابکار این کار را میکند و این مرد همراه زن به دیگر شهر کوچ میبندند و اون دختری که خردساله، یعنی اون کودک نوزاد را یک مرد به خانه خود میبرد. و این را بینید که این مردی که کودک را پیدا کرده بود سال هاست که از خداوند تبارک و تعالی نیت فرزند را داشت. و این مرد با همراهی همسری مؤمنه خود این دختر را مثل فرزند خود کلام میکنند و صاحب علم و کسب کرده دوای خیر میدهند و دوای میرسانند. و اون کودک نوزادی که خرد بود و امروز صاحب کسب طبیبی مشهور زمانه گشت. روزی اون زنی که این دختر را با کوچه پرتافته بود به یک بیماری سخت دچار می شود و به بیمارخانه آورده می شود. و جراح بهترین اون بیمارخانه اون دختری که این زنی نابکار پرستاده بود، این خواهر اهل اسلام اون زنی نابکار را جراحی می کنند و از سبب رفتن خون زیاد گروه خون اون زن را انیق می کنند و در نتیجه معین می شود که این زن مادر این است. و این خواهر اهل اسلام با تمام مهر و محبت خود به آن زن نابکار مهربانی کرده می گوید: یا الله، من همه اون خطاهایی که این زن کرد ببخشیدم، الهی تو اون را ببخش. و این زن نابکار گریه و ناله کرده عذرخواهی می کند و نقل می کند که بعد اونی که با شوهر خود این زن به دیگر شهر رفت،
اون شوهرش با یک زن نابکار دیگری شناس شده این زن را در کوچه سرسام میگذارد و این زن در کوچه به هر خیل بیماری های گوناگون گرفتار شدن. امروز به بیمارخانه اینجا می آید، یعنی اونجایی که دختر این زن نابکار کار میکرد. خب ای خواهران و ای برادرانی که صاحب فرزند گشتین، به حرمت خداوند فرزندان خود را با مهر و محبت تربیت کنین و از غضب الله تعالی بترسین. چون این امروز ها بسیار شدن بعضی از زنهایی که وقتی تربیت فرزند یا سختی زندگی اونها را عذاب میدهد بازدی به هر خیل فکرها رفته، یکی با خودکشی و دیگری با هر خیل کارها میراند. ای خواهر، از این فکر خودکشی و از اون کارهای خطا دور باش، زیرا این جونی که در تن ما و توست اون را دادن و گرفتن فقط در دست الله است. هر یک مشکلی که می آید از جانب الله تبارک و تعالی برای سنجش بنده است، زیرا الله تبارک و تعالی با هر خیل مشکل‌های سخت بنده را می سنجد و می بیند که آیا این بنده صبر کننده است یا اینکه یک بی صبر و بی طاقت و بی عبادت. پس ای خواهر، امروز ها از اون رسانه های خبری میشونی که چندین زنها یکی فرزند خود را کشته و دیگری خود را کشته است، لیکن تو از این فکرهای نابکارانه دور باش و به قدر زندگی برس و صبر کن، انشاءالله بخت و سعادت یار تو می شود. باز میگویم ای خواهر اهل اسلام، از اون خودکشی و از اون فرزند را در کوچه پرتافتن یا اینکه در یک ساحل پرتافتن دور باش. از غضب الله تعالی بترس، زیرا هر یک کاری که میکنی روز سزایش را میگیری. الهی الله تبارک و تعالی به هر یک ما و شما صبر و تحمل کردن را نصیب روزی گرداند و الهی هر یک اون کاری که میکنیم الله تبارک و تعالی گناهی صغیر و کبیر ما را مغفرت کرده برای راست اهدنا الصراط المستقیم هدایت ما گرداند. و ناخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با احترام دوست و برادر شما امید رحمت. و در آخر برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده تا قدر امکان موافق اون مشکل‌های حیات هر روزه ما و شما یک موعظه ثبت میکنیم و ناگفته نماند که اگر در وقت گفتن این یا آن سطحها نسبت شمایان یک سخنی خطایی گفته باشیم از شما معذرت میخواهیم و اگر به خطاگی رخ داده باشیم الهی الله تبارک و تعالی ما را مغفرت کند. از همه شمایان معذرت میخواهیم، چون در این دنیا بنده بی خطا و بی گناه نیست. اون بنده ای که من گناه ندارم میگوید گناهکاری عظیم آن است.